أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، وبعد. برادران وخوهران مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خود را و شما را به تقواداری خداوند مهربان وصیت می نمایم و متذکر می گردم که بهترین کتاب، کتاب خداوند مهربان است و بعد از آن بهترین راه هدایت بشر در سنت و ارشادات پیغمبر صلی الله علیه و سلم ذکر گرده است. اوصیکم و نفسی به تقوی الله عز و جل، فإن اصدق الحديث کلام الله و خیر الحدی هدی محمد صلی الله علیه و سلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین. برادران و خواهران مسلمان، با هم یک ساعت مجلس داریم در چوکات آیت و حدیث، در چوکات اطیع الله و اطیع الرسول. آرزو داریم که خداوند مهربان این لحظات تعلیمی ما شما را به روز آخرت در میزان حسنات ما شما به عبادت، به عمل صالح و به صدقه جاریه به شمار ببرد و همه ما شما را مستفید بگرداند از مانند این مجالس اسلامی. و آرزو داریم که خداوند مهربان علم، ایمان، اخلاق و عمل صالح ما شما را بیشترتر و خوبتر بگرداند. و ما توفیقی الا بالله علیه توکلت و الیه انیب. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران و خواهران مسلمان، با هم یک ساعت مجلس داریم. آرزو داریم که خداوند مهربان همه ما شما را مستفید بگرداند از مانند این مجالس اسلامی. در مقدمه پروگرام با شما احوال پرسی می نمایم. امید که همه تان خوش و آرام و با سعادت باشید. در هر جایی که هستید در حفظ و امان خداوند رحمان و رحیم باشید. و کسانی که مریض هستند خداوند مریضان را شفای عاجل به نصیب بگرداند. و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین و اذا مرضت فهو یشفین. خداوند شفای عاجل را به نصیب همه مریضان بگرداند و بالخصوص کسانی که از بینندگان پروگرام اسلامی ما می باشند. خداوند شفای عاجل را به نصیب شما و فامیل های محترمتان بگرداند. و خداوند مهربان اسلام و مسلمانان را همیش با عزت داشته باشد. و وطن عزیز ما شما را، افغانستان را و سایر ممالک جهان، ممالک اسلامی را بالخصوص، و بالخصوص مسلمانان کسانی که ضعیف هستند بروی زمین، خداوند همه را نصرت و کامیابی و عزت از جانب غیبی خود به نصیبشان بگرداند. اللهم اعز الاسلام والمسلمین. خداوند اسلام را و مسلمانان را با عزت داشته باش، آمین یا رب العالمین. برادران و خواهران مسلمان، از این که منتظر به درس های اسلامی ما هفته به هفته می باشید از همیتان قدردانی و تشکر خاص را می نمایم. خداوند در میزان حسناتتان این لحظات تعلیمیتان را خداوند به نیکی ها، به اعمال صالح اضافه بگرداند. و همچنان از دوستان و عزیزانی که صدای ما را خالی نگذاشتید و دست کمک و حمایت را پیش کردید، بالخصوص برای حمایت و تقویه درس های اسلامی خودتان، درس اسلام در غرب، کسانی که وقتا فوقتا و یا اینکه ما به ما
و یا اینکه یگان درس‌های دینی ما را اسپانسر می‌شوید، از همه‌تون قدردانی و تشکر خاص را می‌نمایم. از نزد خداوند مهربان این اعمال صالحتان ضایع نخواهد گردید. ان الله لا يضيع اجر المحسنين، خداوند اجر محسنین را ضایع نمی‌گرداند و خداوند بهتر را و بیشتر را به نصیب شما می‌گرداند. و ما انفقتم من شیء فهو یخلفه و هو خیر الرازقین، کسانی که مال خود را در راه خداوند مهربان فی سبیل الله صرف می‌نمایند، خداوند بهتر را و بیشتر را به نصیبشان می‌گرداند. و همچنان از تلویزیون آریان افغانستان قدردانی و تشکر خاص را می‌نمایم که همیشه درس‌های دینی ما را به خدمت شما به وجه احسن، به شکل درست، به وقت مناسب گذاشتند. از همه ایشان قدردانی و تشکر خاص را می‌نمایم. جزاکم الله خیرا، خداوند جزای احسن را به نصیب همه ایتان بگرداند. برادران و خواهران مسلمان، درس امروزه ما درس زیبا و خوبی می باشد به عنوان ماذا یحب الله، خداوند چی را دوست دارد. ماذا یحب الله صفات است، امورات است، عبادات است و جاهای است، مسائل مختلف می باشد که مسائل خوبی در چوکات صالح و حمیده ذکر می گردد که خداوند آن را دوست می داشته باشد. ماذا یحب الله عز و جل، چی چیزها را خداوند مهربان دوست دارد، کدام اعمال را دوست دارد، کدام صفات را دوست دارد، کدام اماکن و جاها را و عبادات را دوست دارد. کتاب زیبای و خوبی را سر دست دارم به عنوان ماذا یحب الله جل جلاله، ماذا یحب الله عز و جل، خداوند مهربان چه چیزها را دوست دارد. و همچنان و ماذا یبغض، و از چه چیز خداوند مهربان کراهیت می ورزد، به آن شکل که به خداوند مهربان این صفات می زیبد، به آن شکل که به خداوند مهربان می زیبد صفت محبت و صفت کراهیت. ماذا یحب الله عز و جل و ماذا یبغض، چی چیزها را خداوند مهربان، کدام صفات را دوست دارد و از کدام صفات کراهیت می ورزد. البته مسائل خوبی ذکر می گردد و کتاب به زبان عربی می باشد، برای مطالعه شخصی خودم می باشد. یگان دوستان یگان وقت تلفن می کنند که ما این کتاب ها را کار داریم، این کتاب ها به زبان عربی می باشد و یگانه کاپی یا نسخه نزد خودم می باشد که ترتیب پروگرام امروزه خود را از این کتاب به خدمت شما تقدیم می دارم. خداوند مهربان همه ما شما را مستفید بگرداند و این اعمال صالح ما شما را خداوند در میزان حسنات ما شما اضافه بگرداند، به خوبی ها، به اعمال صالح. برادران و خواهران مسلمان، بهترین دوست در شرایط فعلی، قرار گفتار یکی از علمای کرام، کتاب می باشد. و خیر جلیس فی الزمان کتاب، بهترین جلیس، همصحبت، دوست خوبه در شرایط فعلی کتاب می باشد. برادران و خواهران مسلمان، متاسفانه مطالعه ما از لحاظ خواندن کتاب ها بسیار کم است. ممکن تلویزیون، ممکن اینترنت و کامپیوتر جای آن را گرفته باشد، اما اینکه اگر بعضی پروگرام های اسلامی درستی و خوبی در تلویزیون باشد، پروگرام های علمی و ثقافتی باشد که آن را تعقیب نماییم که مصدر استفاده ما شما قرار بگیرد، جای خود را دارد. در غیر از آن اکثر پروگرام های موجوده پروگرام های لهو و لعب می باشد، در آن ضیاع وقت می باشد. و اگر بتوانیم که بعضی کتاب های اسلامی را مطالعه نماییم و علم درست را حاصل نماییم، از این چه بهتر. و بالخصوص کتابی که ذکر می گردد به ارتباط آیات قرآن کریم و احادیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم، مسائل خوبی در آن ذکر می گردد. و بهترین دوست در شرایط فعلی کتاب می باشد. اگر این کتاب ترجمه هم گردد، باز هم به آن شکلی که باید تلفظ آیت و حدیث صورت بگیرد، یک تعداد دوستان ما شاید نتوانند که آن را به شکل درست بخوانند، مگر اینکه عبور سریع را داشته باشند سر ترجمه آن، باز هم خالی
از استفاده نخواهد بود، اما با آن شکلی که باید آیت مبارک خوانده شود و حدیث مبارک خوانده شود و ترجمه آن همچنان صورت بگیرد، ممکن درس امروزه انشالله مورد استفاده و علاقیتون قرار بگیرد. آرزو داریم که خداوند مهربان علم ما شما، ایمان و اخلاق ما شما را بیشترتر و خوبتر بگرداند. ماذا يحب الله عز وجل؟ چی چیزها را خداوند مهربان دوست دارد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هیچ چیزی مانند خداوند مهربان نیست، خداوند شنوا و بینا می باشد. با آن شکلی که با کمال و جلال خداوند مهربان می زیبد که باز صفات را و اعمال و کردار و اخلاق و باز صفات حمیده و اماکن جاها را که خداوند مهربان دوست دارد با آن شکلی که به خداوند مهربان میزیبد. و تمرکز بیشتر درس امروزه ما شما سر قسمت اول کتاب می باشد. ماذا يحب الله عز وجل؟ چه چیزها را خداوند مهربان دوست دارد؟ اما مسئله و ماذا يبغض؟ از چه چیزها خداوند مهربان کراهیت میورزد؟ ممکن اگر در آینده بتوانیم درسی را به این ارتباط هم داشته باشیم، اما تمرکز بیشتر ما سر مسئله اول یا قسمت اول کتاب می باشد. ماذا يحب الله عز وجل؟ چی چیزها را خداوند مهربان دوست دارد؟ آرزو داریم که توجه احسن را به درس امروز داشته باشیم انشاءالله. صفت محبت الله، صفت دوستی خداوند مهربان، کما یلیق بجلاله عز وجل، با آن شکلی که به جلال خداوند مهربان می زیبد. من غیر کیف ولا تأویل ولا تشبیه، بدون تشبیه و تأویل و کیف، بدون اینکه انسان زیادتر و بیشتر به ارتباط محبت خداوند یا دوستی خداوند تمرکزی را داشته باشد که با کدام شکل می باشد، می گوییم بلا تشبیه، بلا کیف، بلا تأویل، با آن شکلی که به خداوند مهربان می زیبد. و کده ماذا یبغض الله عز و جل و یکره، و به عین شباهت از چیزهایی که خداوند مهربان کراهیت می‌ورزد بدون کیف و تأویل و تشبیه آن را ذکر می‌کنیم. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم احب الاعمال الى الله ایمان بالله. از ضمن محبب ترین اعمال نزد خداوند مهربان مسئله ایمان به خداوند می‌باشد. ثم صله الرحم، بعدا مسئله صله رحمی می‌باشد. ثم الامر بالمعروف والنهی عن المنکر، بعدا مسئله امر بالمعروف و نهی از منکر می باشد. امر کردن به کارهای خوبه و از خود اصلاح آوری را آغاز می نماییم و نهی کردن از اعمال بد. حدیث مبارک صحیح الجامع الصغیر، از ضمن احادیث صحیح می باشد. بسم الله الرحمن الرحیم. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله. از ضمن بهترین امتها بروی زمین شما می باشید تا وقتی که شما امر بالمعروف و نهی از منکر می کنید و ایمان داشته باشید به خداوند مهربان. از ضمن بهترین امتها می باشید نتیجه ایمان و اعمال صالحتان. مسئله ایمان ذکر گردید و عمل صالح مسئله امر بالمعروف و نهی از منکر ذکر گردید در این آیه مبارکه 110 سوره آل عمران. و درسنا لهذا اليوم يشمل مجال الايمان، و درس امروزه ما شما به ارتباط مسئله ایمان هم می باشد. مجال صله الرحم و الاخلاق الفاضله، به ارتباط صله رحمی، به ارتباط اخلاق فاضله و حمیده همچنان درس ما می باشد. و یشمل الامر بالمعروف و النهی عن المنکر، و همچنان به ارتباط مسئله امر بالمعروف، امر کردن به کارهای خوبه و نهی کردن از اعمال منکر و بد می باشد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند ان ابغض الكلام الى الله ان يقول الرجل للرجل اتق الله فيقول عليك نفسك، من سلسلة الحديث الصحيحة، از ضمن احادیث صحیح پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم می باشد. خداوند کراهیت می ورزد، خداوند کراهیت می ورزد با آن شکلی که به خداوند مهربان می زیبد، هنگامی که یک انسان صالح، یک انسان خوب، برای دوست خود، برای همنشین خود بفرماید که از خداوند مهربان بترس، اتق الله، پرهیزکار باش، با تقوا باش و عمل صالح را ادا نما،
او را وعظ و نصیحت نماید و دوستش یا جلیس او همصحبت او برایش بگوید که متوجه خود باش. چرا مرا نصیحت میکنی؟ متوجه خود باش، این گپا را برای خود بزن. إن أبغض الكلام إلى الله أن يقول الرجل للرجل اتق الله فيقول عليك نفسك. خداوند کراهیت می‌ورزد از مانند این مسائل که یک انسان صالح، یک انسان خوبی شما را نصیحت نماید و شما بگوید که این گپا را برای خود بزن، برای فامیلت بزن، چرا برای ما میگویی؟ هر وقتی که یک صحبت خوبی را ما میشنویم به آن عمل می‌داشته باشیم و آن را دوست می داشته باشیم و حق را می گیریم از هر زبان، حق را می گیریم از هر زبان. فنرجو من الله عز و جل ان یرینا الحق حقا و ان یرزقنا اتباعه و ان یرینا الباطل باطلا و ان یرزقنا اجتنابه. آرزو داریم که خداوند مهربان حق را برای ما شما اظهار نماید و توفیق عمل کردن به حق را به نصیب همه ما شما بگرداند و باطل را برای ما شما باطل اظهار نماید، آن را تمیز کنیم که حق کجا است و باطل کجا است و همچنان به حق پیروی کنیم و از باطل دوری کنیم. و نسأل الله تعالی ان یزید فی علمنا و ایماننا و اخلاقنا. و آرزو داریم که خداوند مهربان علم ما شما، ایمان و اخلاق ما شما را بیشترتر و اضافه بگرداند. و ان یجعلنا من الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه. و آرزو داریم که از ضمن آنانی باشیم که صحبت ها را میشنویم به خوب آن عمل می داشته باشیم. انه علی کل شیء قدیر. خداوند قدرت را دارد سر هر چیز. آمین. 30 مثالا حول محبت الله عز و جل. صفت دوستی که به خداوند مهربان می زیبد، از مسائلی که خداوند از آن راضی می باشد و آن را دوست می داشته باشد. 30 مثال را انتخاب کردیم از کتابی که ذکر گردید، از کتابی که ذکر گردید. ماذا یحب الله عز و جل، چی چیزها را خداوند مهربان دوست دارد. 30 مثال را برای شما انتخاب کردیم در درس امروزه. لطفا توجه داشته باشید و من الله التوفیق. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران و خواهران مسلمان، در اساسات درس امروزه داخل می گردم به عنوان ماذا یحب الله عز و جل، چی چیزها را خداوند مهربان دوست دارد. 30 مثالا حول محبت الله عز و جل، و 30 مثال را برای شما انتخاب کردیم به ارتباط محبت خداوند عز و جل. اولا، رضی الله الاسلام لعباده دینا. خداوند مهربان رضایت بخشید و دوست دارد دین اسلام را برای بندگانش، دین اسلام را برای بندگانش. اليوم اکملت لكم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لكم الاسلام دینا. امروز دین شما را تکمیل گردانیدم و نعمتهای خود را سر شما تمام و تکمیل گردانیدم و اسلام را برای شما دین انتخاب کردم. رضایت خداوند مهربان و اجازه و ارادت خداوند مهربان می باشد که دین مبارک اسلام را به همه ما شما دوست دارد و انتخاب کرده است. مثال دوم، ان الله يحب المحسنين. خداوند محسنین را دوست دارد، هر کسی که عمل صالح را برپا می داشته باشد، کسانی که خیر و احسانشان به مردم می رسد، خداوند محسنین را دوست دارد. کسانی که گذشت را در میان میگذارند، کسانی که خوش اخلاق می باشند، کسانی که دست رحمت و کمکشان به مردم می رسد. ان الله يحب المحسنين، خداوند محسنین را دوست دارد. ان الله لا يضيع اجر المحسنين، خداوند اجر محسنین را ضایع نمی گرداند. در حدیث مبارک ذکر می گردد، ان الله محسن يحب الاحسان، خداوند محسن است و احسان را دوست دارد. احسان را دوست دارد، خود خداوند مهربان صفت احسان را دارد، محسن می باشد. صحیح الجامع الصغیر، از ضمن احادیث صحیح پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم می باشد. مثال سوم، ان الله يحب المتقين، سوره توبه. خداوند متقیان را دوست دارد، خداوند بندگان پرهیزکار خود را دوست دارد.
پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمودند التقوى ها هنا و یشیر الى صدره ثلاث مرات رواه مسلم. تقوا داری در اینجا می باشد بلا تشبیه به طرف قلب به طرف سینه خود اشاره می نماید سه مرتبه. التقوى ها هنا تقوا در اینجا می باشد در قلب انسان می باشد. وقال صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. خداوند مهربان بطرف جسد شما بطرف بدن شما بطرف چهره شما نظر نمی نماید لیکن بطرف قلبتان نظر می نماید. و اشار بأصابعه إلى صدره و پیغمبر صلى الله عليه وسلم بطرف قلب و سینه خود اشاره کردند. ولكن ينظر الى قلوبكم. خدان به طرف قلب هایتان نظر می داشته باشد. حدیث مبارک رواه مسلم. ان المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سوره القمر. بندگان با تقوا در جنت های نعیم و جنت های فردوس در جنت ها و نهر های جاریه می باشد در جاهای خوب نزد خداوند مهربان می باشند. جایشان بهشت می باشد. بندگان متقین جایشان بهشت می باشد. مثال چهارم ان الله يحب المتوکلین. سوره آل عمران. خداوند مهربان دوست دارد بندگان متوکل خود را، کسی که خود را به خداوند می سپارد. ان الله يحب المتوکلین. کل میکنیم به خداوند مهربان. ان الله يحب المتوکلین. خداوند متوکلین را دوست دارد. توکل به خداوند داشته باشید. پنجم والله يحب الصابرین. سوره آل عمران. خداوند صابران را دوست دارد. سر مسئله صبر خود باید کار کنیم. صبر در قسمت مصیبت، صبر در قسمت تعامل با فامیل، صبر در قسمت روش و تعامل با مردم، با جامعه خود، با همسایه های خود، به شکل عموم با تمام انسان ها. سر این مسئله صبر خود کار کنیم. چطور بتوانیم که حاکمیت داشته باشیم سر نفس خود و کنترل داشته باشیم سر غضب خود. والله و یحب الصابرین. خدا صابران را دوست دارد. ششم یحب الله المتبعین لرسوله. خداوند دوست دارد هر آن کسی که پیروی درست را می داشته باشد از پیغمبر صلی الله علیه و سلم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم. سوره آل عمران. برایشان بگو که اگر شما واقعا خداوند را دوست دارید پس از من پیروی کنید. خداوند شما را دوست می داشته باشد و گناهان شما را پاک می گرداند. و گناهان شما را پاک می‌گرداند. مثال هفتم ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. سوره البقره. خداوند دوست دارد هر انسانی که نظیف باشد، پاک باشد، باطنا و ظاهرا. باطن را به توبه پاک می‌گردانیم و ظاهر را با آب پاک می‌گردانیم. ان الله يحب التوابين. خداوند دوست دارد هر آن کسی که با توبه باشد. گناه می‌کنیم، استغفار می‌گوییم و حقوق مردم را مسترد می‌گردانیم و از خداوند مهربان طلب مغفرت می‌خواهیم. و یحب المتطهرین. و خداوند دوست دارد هر آن کسی که در جستجوی پاکی نفس خود باشد، چی از لحاظ باطنی چی از لحاظ ظاهری، همیش نظیف و پاک می‌باشیم. مثال هشتم ان الله یحب المقسطین. خداوند دوست دارد بندگان عادل خود را. عادل باشید، انصاف داشته باشید در حق نفس خود، در حق همسرتان، در حق اولادتان، با مردم، با والدین، با جامعه‌تان، در تمام امورات زندگیتان عادل باشید. ان الله يحب المقسطين. سوره المائده. خداوند دوست دارد بندگان عادل خود را. مثال نوم امام عادل. خلیفه یا رهبر یا رئیس عادل. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ان احب الناس الى الله عز وجل يوم القيامه واقربهم منه مجلسا امام عادل. رواه الامام احمد. محبب ترین انسان و مقرب ترین انسان بر روز قیامت به خداوند مهربان کسی می باشد که خلیفه عادل باشد، رئیس عادل، پادشاه عادل، رهبر عادل، یک انسانی که عدالت و انصاف می داشته باشد، سر هیچ کسی ظلم نمی کند.
مثال دوم، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند احب الناس الى الله انفعهم، محبب ترین انسان ها نزد خداوند مهربان کسان می باشند که منفعتشان خیرشان به مردم برسد. کسی که نافعی باشد مفید واقع گردد، کسی که مفید واقع گردد و منفعت و خیر او برای مردم برای جامعه خود برسد. و احب الاعمال الى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم، و از ضمن محبب ترین اعمال نزد خداوند مهربان مسئله سرور، مسرت و خوشی می باشد که آن را سر قلب بنده مسلمان وارد یا داخل می گردانی. او تکشف عنه کربتن، و یا اینکه یک مشکلات را از برادر یا همشهری مسلمان دور نگاه می کنی، او را کمک می نمایی. او تقضی عنه دینن، و یا اینکه قرضدار باشد او را کمک نمایی. او تطرد عنه جوعا، و یا اینکه گرسنه باشد و در فکر گرسنگی او باشی، گرسنگی او را از بین ببری. صحیح الجامع الصغیر. مثال 11، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند احب العباد الى الله احسنهم خلقا صحیح الجامع الصغیر، محبب ترین بندگان خداوند به نزد خداوند مهربان کسانی اند که صاحبان اخلاق حمیده می باشند، صاحبان اخلاق خوب می باشند. یحب الله قارئ سوره الاخلاص، و خداوند دوست دارد هر آن کسی که سوره الاخلاص را، سوره قل هو الله احد را بیشتر می خواند. شخصی بود که سوره الاخلاص را در نماز خود همیش می خواند، و این صحبت به پیغمبر صلی الله علیه و سلم رسید. از او سوال کرد که چرا؟ گفت که صفت خداوند مهربان است و ما صفت خداوند مهربان را دوست دارم که آن را در نماز بخوانم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم برایش می فرماید که خداوند تو را دوست دارد با آن شکلی که صفت خداوند مهربان را و سوره الاخلاص را دوست داری، کلام و رب العالمین را دوست داری، خداوند تو را دوست می داشته باشد. اخرجه البخاری في كتاب التوحيد بطوله. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند ان الله کریم يحب الكرماء جواد يحب الجوده، خداوند کریم است و اهل کرم را دوست دارد و جواد است اهل جود را، اهل سخاوت را دوست دارد. کریم باشید، سخی باشید با خود، با فامیلتان، با دوستانتان، با جامعهتان کریم باشید. از صفات خوب از کرم استفاده نمایید، خداوند مهربان شما را دوست می داشته باشد. صحیح الجامع الصغیر. و در ضمن اوصاف پیغمبر صلی الله علیه و سلم ذکر گرده است که بانه کان اجود الناس، رواه البخاری، پیغمبر صلی الله علیه و سلم جواد ترین انسان بودند، جود و سخاوتشان بنهایت زیاد بود. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند احب العباد الى الله النافع لعیاله، بهترین انسان ها یا محبب ترین انسان ها نزد خداوند مهربان کسانی می باشند که نافع مفید واقع می گردد برای فامیلش، به درد فامیلش می خورد، خیرش به فامیلش می رسد، نفقه فامیل خود را به شکل درست می پردازد و احترام فامیل خود را می داشته باشد و لطف می داشته باشد در قسمت فامیل. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا انفق المسلم نفقه على اهله وهو يحتسبها كانت له صدقه، رواه مسلم. اگر بنده مسلمان نفقه را سر فامیل خود صرف می نماید و آن را خاص بر رضایت پروردگارش صرف می نماید، برایش همچنان صدقه حساب می شود. در قسمت مسئله نفقه همچنان مسئله صدقه ذکر گرده است، از ضمن بهترین صدقات در قسمت مسئله صله رحمیتان می باشد، با فامیلتان خوبی و کمک می نمایید. مثال 15، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا صلیتم فاقیموا صفوفکم، هنگامی که به نمازهایتان استاد می شوید صفهایتان را منظم بگیرید. ثم لیامکم احدکم، و یک نفرتان پیش می شود به حیث امامتان در نماز. فإذا كبر فكبروا، هنگامی که بگوید الله اکبر، شما هم دستهایتان را بلند کرده و تکبیر میگویید، پشت سر او اقتدا میکنید. و اذا قرأ، و هنگامی که امام تلاوت نماید،
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فقولوا آمين بقويد آمين. يحبكم الله. خدمان شمورة دوس ميداشت باشد. رواه أبو داود. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله لا يرضى عن العبد ان ياكل الاكله فيحمده عليها او يشرب الشربه فيحمده عليها. رواه مسلم. خداوند رضایت می ورزد، راضی می باشد از بنده ای که نان را بخورد و بگوید الحمدلله، آب را بنوشد و بگوید الحمدلله. نان می خوریم، آب می خوریم و می گوییم الحمدلله. خدا ما را دوست می داشته باشد، از این عمل، از این صفت رضایت می ورزد. مثال عبده، از پیغمبر صلی الله علیه و سلم سوال شد که بهترین عمل نزد خداوند مهربان چی می باشد؟ فرمودند که الصلاة على وقتها، نماز بر وقت آن، نماز بر وقت آن. بعدن سوال شد که بعد از مسئله نماز کدام موضوع می باشد؟ یا رسول الله فرمودند که بر الوالدین، احترام والدین. بعدن سوال شد که بعد از آن کدام موضوع می باشد؟ فرمودند که الجهاد فی سبیل الله، جهاد در راه خداوند مهربان. حدیث مبارک رواه البخاری. مثال اجده، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند احب الكلام الى الله اربع، از ضمن محبب ترین کلام صحبت نزد خداوند مهربان این چهار جمله می باشد: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. این چهار کلمات یا جملاتی که ذکر می کردد از ضمن محبب ترین جملات نزد خداوند مهربان و از ضمن بهترین اذکار می باشد. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. لا يضرك بأيهن بدأت، و به هر یکی از این جملات اگر شروع کنی درست می باشد، اما ترتیب صحیح آن که در حدیث مبارک ذکر می گردد سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر می باشد. در روایت دیگر کلمه ولا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم همچنان اضافه شده است. حدیث مبارک رواه مسلم. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند لان اقول، اگر بگویم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، برای من محبب می باشد از تمام دنیا. احب الی مما طلعت علیه الشمس. رواه مسلم. از تمام دنیا کرده این کلمات برای من محبب و با ارزش می باشد. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رواية البخاري رحمة الله عليه. دو كلمي كي نزد خداوند مهربان محبب مي باشد و سر زبان خفيف مي باشد اما ثقيل مي باشد در ميزان حسنات بروز آخرت. سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم. این دو کلمه یا این دو جمله می باشد سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم. ان احب الكلام الى الله ان يقول العبد، و از ضمن محبب ترین کلام یا کلماتی که آن را بنده بگوید سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. سلسلة الحديث الصحيحة الزمن أحاديث صحيحة پیغمبر خدا صلى الله عليه وسلم مي باشد الزمن محبب ترين كلام صوبت نزد خداوند مهربان هنگامي كي بنده بگوید سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. مثال 19، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند و صلات الرجل مع الرجل ازکا من صلاته وحده، و نماز بنده با بنده دیگری دو نفر اگر در جماعت استاد می شوند بهتر می باشد از شخصی که تنها نماز بخواند. و صلاته مع الرجلین ازکا من صلاته مع الرجل، و نماز یک انسان با دو نفر بهترتر و خوبتر می باشد از اینکه با یک نفر در جماعت استاد شود. وما كان اكثر فهو احب الى الله تعالى، واگر جماعت
کلانتر می باشد، نزد خداوند مهربان محببتر می باشد. حدیث مبارک رواه ابو داود. بستم پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند ان الله يحب معالي الاخلاق صحيح الجامع الصغير، خداوند مهربان اخلاق عالیه، اخلاق فاضله را دوست دارد. ان الله يحب معالي الاخلاق، اخلاق خوبره، روش خوبره خداوند مهربان دوست دارد. و انك لعلى خلق عظيم سوره القلم، به حقیقت تو دارای اخلاق عظیمه، اخلاق عالیه می باشی ای محمد صلی الله علیه و سلم. و پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم فرموده اند انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، ما فرستاده شدیم که خلاهای اخلاقی شما را تمام و تکمیل بگردانم. سلسله الاحادیث الصحيحه، از ضمن احادیث صحیح پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم. 21 پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند ان الله عفو يحب العفو صحيح الجامع الصغير، از ضمن احادیث درست پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم، خداوند صفت عفو را دارد، عفو می باشد و عفو را دوست دارد. ان الله عفو يحب العفو، خداوند بخشنده است، بخشش را دوست دارد، عفو می باشد، صفت عفو را دارد و عفو را خوش دارد. ان الله يحب الرفق في الامر كله، رواه البخاري، خداوند رفق را، سهولت را در تمام امورات زندگی دوست دارد. نصر خود، نصر فامیلتان، نصر مردم مشکلات را ایجاد نمایید، یسر و سهولت را، آسایش را همیش در میان بگذارید. لیس احد احب الیه المدح من الله عز و جل من اجل ذلك مدح نفسه، رواه مسلم، خداوند مهربان مدح را، صفت خوبی را دوست دارد، مدح را خداوند دوست دارد، صفات حمیده را دوست دارد و به همین علت خداوند مدح خود را کرده است، صفات خوب خود را ذکر کرده است. قال تعالی الحمد لله رب العالمین، از ضمن مدح می باشد، صفات خوب خود را یاد کردن آن را مدح گویند، صفات خوب خود را خداوند مهربان و مدح خود را خودش کرده است، ثنا و صفت خود را ذکر کرده است. الحمد لله رب العالمین، فتبارک الله رب العالمین، فتبارک الله احسن الخالقین، خداوند صفت خود را کرده است، مدح خود را کرده است. یحب الله الحیاء و ستر، خداوند حیا و ستر را دوست دارد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله عز وجل حیی ستیر یحب الحیاء و ستر، رواه ابو داود، خداوند صفت حیا و صفت ستر را دارد، خداوند ستار می باشد و حیا و ستر را خداوند مهربان دوست دارد. با حیا باشید، با پرده، با حجاب و با ستر باشید، بالخصوص همشیره های مسلمان ما، با حیا باشید، با ستر باشید، رواه ابو داود. يحب الله الجمال، پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله جمیل يحب الجمال، رواه مسلم، خداوند جمیل است، قشنگ است، زیبا است، حسن و زیبایی را، پاکی و نظافت را، جمال را، قشنگی را، زیبایی را خداوند دوست دارد. ان الله جمیل يحب الجمال، خداوند جمیل است و جمال را دوست دارد، صفاتی که در آن قشنگی و زیبایی می باشد آن را خداوند دوست دارد. يحب الله اتقان العمل، خداوند دوست دارد که یک کاری باشد که به شکل درستی به سر برسد، انجام بگیرد، به شکل درستی کار کنید، زحمت بکشید و اخلاص داشته باشید، کار را ناتمام نگذارید، درستان را ناتمام نگذارید، درستان را تکمیل کنید، کارتان را تکمیل کنید به شکل خوبی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه، حدیث صحیح، خداوند دوست دارد هنگامی که یک بنده یک کاری را شروع میکند آن را به شکل درست پیش ببرد. کسی که تاجر است به شکل درست تجارت کند، کسی که کسب کار است به شکل درست کار کند و غریبی و زحمت خود را بکشد، کسانی که متعلم میباشند به شکل درست تعلیمتان را به تمام به سر می رسانید
و کسانی که زحمت میکشید بهترین زحمتتان را بکشید، از وقتتان استفاده حسن را داشته باشید، و همچنان کسانی که پروگرام های تلویزیونی به شکل عموم اگر این مسائل هم ذکر میگردد به شکل درستی به شکل خوبی کار کنید، با مردم اخلاص داشته باشید، در پروگرام هایتان مطالعه را داشته باشید، زحمت را بکشید و بهترین مسائل را برای جامعیتان مطرح نمایید تا مصدر استفاده فرمول های محترم قرار بگیرد. ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه، با اتقان به شکل درستی به شکل خوبی زحمت بکشید و به جای درست زحمت بکشید و خدمت خوبی را داشته باشید. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله تعالی يحب من العامل اذا عمل ان يحسن. صحیح الجامع الصغیر، خداوند دوست دارد یک بنده ای که کار میکند کسب کار میباشد به شکل درست کار خود را انجام نماید، خیانت نکند، دزدی نکند و تنبلی نکند، کار خود را به شکل درست به سر برساند. يحب الله ظهور اثر النعمه على عبده، قال صلى الله عليه وسلم ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على عبده، رواه الترمذي. خداوند دوست دارد که اثر نعمت خداوند مهربان سر بنده ظاهر باشد. برای یک بنده خداوند مال را نصیب میگرداند، اثر مال سر بنده باید دیده شود، لباس خوبی را داشته باشد، موتر خوبی، خانه خوبی را داشته باشد، مال داری آن را به شکل درست صرف می نمایی بدون غرور و بدون اسراف، و اثر نعمت خداوند مهربان سر تو باید اظهار گردد، نمایان گردد، و همچنان حق بیچارگان را در مالی که می داشته باشیم فراموش نمی کنیم. و فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، زکات خود را و صدقه و خیرات خود را تقدیم می داریم برای کسانی که در مال ما شریک می باشند. حصه ای از مال ما از ما نیست، از فقیر و بیچاره می باشد. به شکل عموم حدیث مبارک ذکر می گردد که خداوند دوست دارد که اثر نعمت خداوند مهربان سر انسان ظاهر گردد و دیده شود. يحب الله موضع صدقه الاصلاح، و خداوند دوست دارد که صدقه اصلاح باشد، بین دو نفر یا دو قبیله یا دو گروهی که اختلافات می باشد آن را به شکل درست اصلاح آوری را بینشان می آوریم و آشتی می کنند. اگر مال صرف می گردد از ضمن بهترین صدقات بهترین مال می باشد که در راه درست در جای خوب صرف می گردد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند الا ادلک علی صدقه یحب الله موضعها، آیا می خواهید که صدقه ای را برای شما ارشاد نمایم که خداوند جای آن صدقه را دوست دارد، با کدام جای صرف گردد؟ تصلح بین الناس، اصلاح آوری را بین مردم برقرار میگذاری و در راه اصلاح آوری مردم مال خود را صرف می نمایی، از ضمن بهترین صدقات بهترین جای صدقه می باشد. فإنها صدقة يحب الله موضعها، این صدقه می باشد که جای آن را خداوند دوست دارد، به جای درست آن را صرف کردی، از ضمن احادیث صحیح پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم، سلسله الاحادیث الصحیحه. احب الاعمال الى الله تعالى ادومها وان قل، رواه مسلم. از ضمن محبب ترین اعمال نزد خداوند مهربان اعمال می باشد که به شکل دائمی می باشه، ولو اگر کم هم می باشه، کم برای همیش بهتر است از زیاده که قطع گردد. قلیل دائم خیر من کثیر منقطع، کم باشد برای همیش باشه بهتر است از این که زیاد باشد و قطع گردد. همیش کمک می نماییم، همیش در رابطه می باشیم با ایتام، با مردم بیچاره، و همچنان در عبادات خود همیش می پردازیم و به شکل دائمی عبادات خداوند مهربان را پیش می بریم. مثال سیوم و اخیر در درس امروزه به ارتباط ماذا يحب الله، از ضمن صفات و امورات را که خداوند مهربان دوست دارد، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ان احب اسمائکم الى الله عبد الله و عبد الرحمن، رواه مسلم. از ضمن محبب ترین نام ها نزد خداوند مهربان نام عبد الله و نام عبد الرحمن می باشد. از ضمن محبب ترین نام ها نزد خداوند مهربان اسم یا نام عبدالله و
نام عبدالرحمن می باشد. رواخ مسلم. برادران و خواهران مسلمان، خداوند مهربان سلسله مسائل را دوست دارد با آن شکلی که به خداوند می زیبد. احب الارض الى الله مکه، و از زمین جاهایی که ذکر می گردد مثال خوبی همچنان می باشد که مکه معظمه. مکه معظمه را خداوند دوست دارد. به زمین مکه معظمه را، شهر مکه معظمه را خداوند دوست دارد. احب الارض الى الله مکه. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم به ارتباط مکه معظمه فرموده اند: والله انك لخير ارض الله واحب ارض الله الى الله، ولولا اني اخرجت منك ما خرجت. رواه مسلم. مرا قسم به خداوند که از ضمن بهترین زمین به نزد خداوند مهربان می باشی و خداوند تو را دوست دارد، مگر اینکه سر ما قوم من فشار آورد که هجرت کنم، مکه معظمه را ترک کنم، ترک نمی کردم. رواه ترمذی. به ارتباط مدینه منوره پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: من استطاع منکم ان یموت بالمدینه فلیفعل، فانی اشهد لمن مات بها. رواه ابن ماجه. اگر شما بتوانید که آخر عمرتان را در مدینه منوره صرف نمایید، و یا به شکل عموم زندگیتان در مدینه منوره باشد و در آنجا وفات گردید و دفن گردید، این کار را شما کنید، برایتان بهتر می باشد و من برای شما شاهد می باشم به روز آخرت. فإني أشهد لمن مات بها، من شاهد می باشم برای شما به روز آخرت. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم به ارتباط مساجد فرموده اند: احب البلاد الى الله مساجدها، بهترین سرزمین نزد خداوند مهربان مسجد می باشد، یا بهترین وطن یا جای یا سرزمین نزد خداوند مهربان مسئله مسجد ذکر می گردد. احب البلاد الى الله مساجدها، مسجد از ضمن بهترین نقطه زمین نزد خداوند مهربان می باشد. و ان المساجد لله فلا تدعو مع الله احدا، سوره الجن. و مساجد خانه های خداوند مهربان می باشد، با خداوندتان شریک را انتخاب نکنید. و ختاما: یرض الله عن الشکر، خداوند شکر را دوست دارد، بندگان شاکرین خود را دوست دارد. و این تشکرو یرضه لکم، سوره الزمر. و اگر شما شکر گذار باشید، خداوند از شما راضی می باشد. صفت شکر را خداوند دوست دارد. و این تشکرو یرضه لکم، خداوند راضی می باشد از شما. از این که خداوند مهربان به ما شما توفیق نصیب گردانید که درس دینی و مجلس خوبی را با هم داشته باشیم به ارتباط آیت و حدیث، از خداوند مهربان شکرگزاری می نماییم، قدردانی می نماییم، شاکر می باشیم که خداوند مهربان ما را توفیق نصیب گردانید که به شکل درست یک ساعت درس اسلامی را داشته باشیم. خداوند ما را از ضمن بندگان شاکرین خود به شمار ببر. و این تشکرو یرضه لکم، همیش شکرگزار می باشیم سر نعمت هایی که خداوند مهربان به نصیب ما شما گردانیده است: نعمت صحت، نعمت وقت، نعمت ایمان و نعمت اسلام و نعمت های دنیوی ظاهری و باطنی را که خداوند مهربان به نصیب ما شما گردانیده است. همیش شکرگزار می باشیم. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شما شکرگزار می باشید، خداوند آن را برای شما بیشترتر و اضافه تر می گرداند. برادران و خواهران مسلمان، از همه ایتون قدردانی و تشکر خاص را همچنان می نمایم که به مطالب درس امروزه توجه داشتید. برادران و خواهران عزیز، باز هم تکرار می کنم، ماننده که در صدر پروگرام تکرار شد، کسانی که درس های دینی ما را از لحاظ مالی بالخصوص تقویه و حمایت می نمایید، از همه ایتون قدردانی و تشکر خاص را می نمایم. کمک های شما است که با ما می رسد. با اساس این کمک های شما درس های دینی ما ادامه دار می باشد. ولو اگر کمک بسیط یا کمی هم می باشد، باز هم در راه نشر تعلیم اسلامی، در راه خدمات دین اسلام و خدمت جامعه اسلامی، ما پولتان و کمکتان تخصیص داده می شود انشاءالله. و در راه درست این اعمال و این مسائلی که ذکر می گردد و این کمک هایی که ذکر می گردد صرف می گردد انشاءالله.
برادران و خواهران مسلمان یگان وقت یگان دوستان و عزیزان از اروپا بالخصوص تماس میگیرند و میگویند که ما نمیتوانیم که برای شما پولی را روان کنیم به ارتباط درس‌های دینیتان. شما میتوانید که پول را در پاکت اگر گذاشته می شود در بین کاغذ طور مثال و فرستاده می شود هیچ وقت پوسته گم نمی شود، مگر یگان استثناءاتی که واقع می گردد که در صد پوسته اگر یک پوسته ضایع گردد، در غیر از آن کمک هایتان با ما می رسد انشالله. و یگان وقت یگان دوستانی که کمک می کنند و توقع دارند که ما برایشان زنگ بزنیم، تلفن کنیم یا ایمیل کنیم و باعث اطمینانشان قرار بگیرد که کمک هایشان به ما رسید، لطفاً زحمت می شود شما ایمیلتان را و شماره تلفنتان را هر باری که یا هر وقتی که کمک کردید آن را برای ما نوشته کنید، سر دست می باشد شما را زودتر اول می دهیم انشاءالله. برادران و خواهران مسلمان، از این که شما توجه می دارید می داشته باشید و دارید به درس های اسلامی از همه تان تشکر و قدردانی می نمایم. هر درس اسلامی، هر درس خوبی که از طریق تلویزیون های موجوده بالخصوص برای شما مفید واقع می گردد آن را حمایت نمایید. تنها منظورم این نمی باشد که تنها این درس دینی را شما کمک نمایید. چیزی را که انسان برای خود خوش دارد برای دیگران همچنان باید خوش داشته باشد. هر درس اسلامی که مورد استفاده یا هر درس علمی یا ثقافتی درس خوبی که باشد که مورد استفاده و علاقه‌تان قرار می‌گیرد آن را شما حمایت نمایید. و هر درس و هر پروگرام برای خود به اندازه کافی بیننده دارد، اما اگر تمام بینندگان اگر کمک کند جای بسیار مسرت و خوشی می باشد و هر پروگرام خود کفا می گردد، باز لازم نمی باشد که در هر درس این مسائل تکرار گردد، چون کمک ها باید برسد و می رسد. اما این که تکرار حسن می باشد دروازه خیر بروی همه تان باز می گردد. وقتاً فوقتاً شما می توانید یکان درس های دینی را سپانسر شوید و یا این که یکان درس های اسلامی را که حمایت می نماید. مسئله خیری و مسئله خوبی می باشد انشاءالله. برادران و خواهران مسلمان، کمک های شما همیش با ما رسیده است. از همه تان همیش قدردانی و تشکر می نمایم. اگر زبان ما عاجز می باشد در قلبهای ما همیتان شامل و داخل می باشید، در دعای ما شامل می باشید. لطفاً ما را از دعای صالحتان همچنان فراموش نکنید. برادران و خواهران مسلمان، این بود مطالب زیبا و خوب درس امروزه ما به ارتباط ماذا یحب الله عز و جل، چی چیزها را خداوند مهربان دوست دارد. تا روز چهارشنبه آینده با شما خدا حافظی می نمایم. در حفظ و امان خداوند رحمان و رحیم باشید. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.